میکنه. من گفتم آخر کلاس مجدد همه رو یه بار دیگه میگم چه اتفاقی جلسه قبل افتاده. جلسه دومتونه. من گفتم که کیا در مورد IoT مطلب آماده کردم میخوان ارائه بدن از جلسه قبل. خب یک آقای طالب علم، من بهشون یه دست میدم و آقای کمالی نسب بعد از ایشون ارائه بدم. سلام استاد. صدای من داری؟ سلام. بله بفرمایید. استاد در واقع اینترنت آف things یه واژه‌ای هست که در واقع ایده‌ای که اولش بود توسط کوین اشتین یا اشتوین، درست نمیدونم اسمش چی بوده، بیان شد و مبحث اصلی که داشت این بود که اشیا بتونن با اشیا ارتباط برقرار کنن. خب حالا یک نوع دیگه ایش هم میشه گفت که از راه دور توسط انسان بشه اون وسایل کنترل شد، ولی اون چیز اصلی که بود این بود که اشیا بتونن از طریق اون داده هایی که جمع آوری میکنن با هم ارتباط داشته باشن و حالا بر اساس اون داده یک واکنشی یا نشون بدن. برای مثلا یه مثال خوبی که بود این بود که یک ماشین با کارخونه خودش یک ارتباطی رو داره، اون اشیا و قطعاتی که هستن که وقتی که یک شیء دچار مشکل میشه به کارخونه اطلاع میده و اون کارخونه اون شیئی که مورد نیاز اون وسیله هست رو به نمایندگی میفرسته تا با مراجعه بتونه اون رو دریافت کنه. خب در جاهای مختلفی هم ازش استفاده میشه. در فرض مثال میتونه در صنعت باشه که یک واژه‌ای هم برای صنعت داره، IoT که برای صنعت هست و مقوله‌ای که بسیار مهمه برای اینترنت اشیا. خب حالا زمانی که شبکه انجام میشه خب میتونه به صورت بسیار راحت متصل بشه به شبکه، ولی خب اون مقوله امنیتی که هست و اون پروتکل هایی که برایش مشخص میکنن اون مهمترین چیزی هست که باید بهش توجه کنن که اطلاعاتشون سرقت نشه. و اینترنت اشیا اون چیزی که در ایران مطرح شده اینه که در چشمانداز 1404 قصد دارن که شهر رو هوشمند کنن و برای افزایش رفاه اقتصادی، کیفیت زندگی و حفاظت از محیط زیست کارهایی را انجام بدن که حالا در حوزه‌های مختلفی هم کاربرد داره، از جمله حمل و نقل، اتوماسیون خانگی، پزشکی و تقریبا چکیده‌ای از مطالبی که من خواستم ارائه بدم. اوکی، بسیار عالی. حالا برای جلسات اول خوب بود، اما سعی کنید از این به بعد مثلا یه ارائه رو سیغه‌ای داشته باشید، اما مشکل نیست، خستم نباشید. آقای مهدی مهدی چشقای، اگه اشتباه نخونده باشم، گفتید که هر جلسه نمیتونیم ارائه بدیم. میگه هر جلسه نیاز نیست، اما خب مثلا یه جلسه در میون اینا طبیعیه که باید ارائه بدیم. خب آقای کمالی نسب، شما دسترسی دارید، بفرمایید. دلم میخواین فایلی آپلود کنید، شیر اسکرین کنید. صحبتون بخیر. صدا میاد؟ صبح بخیر. بله، یه خورده صداتون ضعیفه، اگه میشه بلندتر صحبت کنید.
درسته؟ بله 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 بفرمایید. خب به نام خدا. بنده محمد کمالی نسا هستم. موضوع ارائه اینترنت اشیا است. خب اول یه تاریخچه در موردش میگیم. اینترنت اشیا مفهومی بود که نسبتا جدید توی دنیا ارائه توسط کوین اشتون در سال 1999 و جهانی توصیف میکنه بیجونی از جمله حالا مسائل هویت برای خودشون داشته باشه. حالا اگه هایی که داخل اشیاء فیزیکی جا و از طریق شبکه‌های بی سیم یا سیمی به هم متصل میشن که اغلب از آی پی برای بقای اتصال ارتباط استفاده میکنه. خب اینجا 10 تا از کاربردهای اینترنت اشیا رو می‌بینیم، مثلا شهر هوشمند، کشاورزی هوشمند، خانه هوشمند یا مصارف اون تو صنعت اتومبیل سازی و از این دسته. حالا بخوایم یه مثال خیلی ساده‌ش رو بگیم، ما میتونیم به چراغ‌های مثلا بین اتوبان‌های بین شهری اشاره کنیم که مثلا اگه دقت کرده باشید با مثلا طلوع نور خورشید اینا به صورت اتوماتیک خاموش میشه، حالا با اون سنسورهایی که داره یا از این دسته. خیلی کاربرد گسترده‌ای داره تو صنعت پزشکی، مثلا دستگاه پزشکی و غیره. خب داخل هر در واقع برد حالا که ما میخوایم برای اینترنت اشیا استفاده کنیم، قاعدتا به یه دونه حافظه مرکزی یا پردازنده احتیاج داره. اما معمولا این پردازنده ها دو نوع، یه میکروکنترلر و یه میکروپروسسور. از روی ظاهرشون نمیتونیم بفهمیم اینا از چه نوعی هستن. تفاوت عمده‌ای که داره میکروپروسسورها مثل همین سی پی هایی که داخل خونه مثلا کامپیوترهای شخصی یا لپتاپمون داریم فقط توان پردازش دارن و همونطور که داخل مثلا گوشی هوش من می‌بینیم یا غیره. علاوه بر اون میکرولا سی پی هایی هستن که مقدار مشخصی رم یا رام دارن و سایر حافظه‌های جانبی و برای کارهای خاصی طراحی شدن و بیشتر مصارفش داخل اینترنت اشیا هست، مثل دوربینای مثلا عکاسی یا فیلمبرداری، ماشین ظرفشویی یا مثلا یخچال یا هر چیز دیگه. حالا میرسیم به سخت افزارهای اینترنت اشیا. به طور کلی دو نوع ما سخت افزار داریم داخل اینترنت اشیا. یکیش از نوع کنترلرها هست و یکیش حسگرها. کلا سازوکار به این روشه که حسگرها بررسی میکنن، پایش میکنن و اون گزارش رو میدن به اون کنترلرها که حالا میتونه کنترلر هم میکروپروسسور باشه هم میکروکنترلر. بر اساس کارمون میتونیم از اینا استفاده کنیم که کنترلر وظیفه نگهداری و مثلا نظارت و مدیریت دارن، ولی حسگرها فقط در انتقال گزارش مسئولن. خب حالا ببینیم حسگرها اصلا چیه. المانه کوچیکی که معمولا هم به صورت دیجیتال آنالوگ یا مثلا دیجیتال هست، داده‌هایی رو میتونه انتقال بده از جمله نور، دما، فشار، رطوبت، حالا یا غیره و اجزای دیگه. مثلا کلید ساده‌ترین المانی که وظیفه مثلا قطع و وصل جریان الکتریکی رو داره، خیلی پرکاربرد، همه جا ما دیدیمش. مثلا سنسور دما، همونطور که گفتم مثلا این دو نوع دیجیتال و آنالوگ داره. یا مثلا سنسور گاز، مثلا برای اندازه‌گیری گاز موجود داخل یه محیط استفاده میشه که این خیلی زیاده. من فقط اینجا دو تاشو گفتم. سنسور MQ خب خیلی معروفه، یکیش MQ7 که حساس مونوکسید کربن و بعدی که کلیه گازهای مشترک. حالا برسیم به نرم افزارهای اینترنت اشیا. بعضی از شرکت‌ها علاوه بر اینکه تولید سخت افزار میکنن، یه رابط ساده‌ای برای خودشون درست میکنن. از جمله مثلا آردیونو میشه گفت معروف ترین شرکت تو این زمینه هست که
با نرم افزار رایگان خودش که به همین نام است باعث گسترش و علاقه پیدا کردن بسیاری تو این زمینه شد. حالا میرسیم به سیستم عامل‌ها کامپیوتر تک‌بعدی. بعضی شرکت‌ها هستن داخل حوزه اینترنت اشیا که علاوه بر این که یک سخت افزاری رو ارائه میدن، تقریبا میشه گفت یک سیستم عاملی هم دارن. مثلا رزبری پای و اورنج پای، هر کدوم از اینا در واقع برداشون یک کامپیوتر کامله. یعنی شما میتونید علاوه بر اون برنامه‌نویسی‌هایی که مثلا عموما با زبان برنامه‌نویسی پایتون یا چیزهای دیگه انجام میشه بر روی اینها، شما میتونید خیلی راحت یک سیستم عامل بر روی مثلا رزبری پای مثلا نصب کنید. اما مثلا یک LCD مثلا خازنی یک سیستم عامل بر پایه مثلا لینوکس رو روی اون اجرا کنید. خب ارائه من به پایان رسید. ارائه من هم کتاب مهندسی فناوری اطلاعات بود. با تشکر از شما. خب بچه صدای منو دارین؟ اوکی. نیا کنین حالا کسایی که سمیاد دارن که دارن، فکر کنم 8 نفرتون باید سمیاد داشته باشید. به هر حال از اول ثبت نام کرده بودید. حالا بقیه 8 نفر 10 نفر بقیه احتمالاً سمیاد ندارن. اول اینکه حتما عضو کانال و گروه بشید، عضو این دوتا، و تا هر اتفاقی میفته تا اینکه سمیاتون درست بشه در جریان باشید. بعد میریم حالا سراغ من این آدرس کانال رو براتون اینجا میذارم باز این پایین توی نوت درس هست. حالا به هر حال من این پایین باز میذارم. خب نگاه کنید، درستون از 3 بخش تشکیل میشه. بارنبندی این درس، یکی بحث فعالیت کلاسیه که 9 نمره داره، یکی بحث امتحانه که 3 نمره داره، و بحث پروژه است که 9 نمره داره، پروژه و ارائه پروژه. بحث فعالیت کلاسی به این صورته که اول اصلا اینو بگیم، ما یه سری عناوین داریم برای درستون که با اینترنت اشیا شروع میشه و بعد میرسه بحث هوش مصنوعی، یادگیری ماشین، و حالا بحث مثل رایانش ابری و بلاکچین و غیره. حالا مباحث متفاوت توی جلسات مختلف. مثلا امتحان 3-4 جلسه اول بحث اینترنت اشیا است، بعد میره سمت هوش مصنوعی، یادگیری ماشین، تا حالا بقیه مباحث. احتمالاً از شما نظر میخوام در مورد مباحث‌های دیگه. حالا 2-3 تا مبحث کلیدی داریم، بعد حالا انتخابی هم میشه. با توجه به این مباحث باید بیایید ارائه بدید. حالا جلسه اول در مورد اینترنت اشیا، بعد میشه امنیت اینترنت اشیا، کاربردش و غیره. اون 8 نمره بحث فعالیت کلاسی که گفتم، حدوداً 5-6 نمرش مربوط به ارائه ها میشه و حضور غیاب، و 2 نمره دیگه‌ش هم 2-3 نمره دیگه‌ش هم مربوط به تکالیف میشه. یه سری 2 تا تکلیف، حداقل 2 الی 3 تا تکلیف در طول ترم تعریف میشه توی سمیات و باید اونا رو انجام بدید. حالا احتمالاً یکیش آخر اسفند یا اوایل فروردین تعریف میشه و یکیش هم آخر اردیبهشت یا اوایل خرداد. یعنی حدوداً 2 تا تکلیف دارید. این از بحث فعالیت کلاسی. و اینکه حضور غیاب هم گفتید، حضور غیاب به شرط این تاثیر داره که حتما در کلاس ارائه بدید. یعنی حالا 2-3 بار ارائه داده باشید در طول ترم. و ارائه های نمرات کامل میگیرن که ارائه های خوبی باشن، یعنی اینکه یک روی موضوع تسلط داشته باشن، دوم فصل روخونی نباشه و بتونن
با توجه به اون تحقیق کردن بیان رو به ارائه خیلی خوبی داشته باشه. شاید یکی در طول ترم 3-4 تا ارائه بده نمره کاملی بگیره، یکی 9 بار ارائه بده برسه به اون نمره کامل. دیگه بستگی به خود اون طرف داره. این از بحث ارائه و فعالیت کلاسی. نه اگه نکته گنگ است در مورد بحث فعالیت کلاسی سوالتون رو بپرسین تا بریم روی نکته بعدی. بله گفتم 3 نمره هنوز نرفتم در موردش توضیح ندادم. البته اگه سوالی در مورد اون بحث فعالیت کلاسی دارید اول بپرسید برطرف شه براتون. و این مباحثی که حالا چه IoT چه بقیه مباحثی که ارائه داده میشه است و اینکه حالا یک سری جزوات هم توی سمیات قرار میگیره با توجه به این مباحث. اما من حالا امتحان میگم زیاد پیچیده نمیگیرم، یعنی با توجه به ارائه‌ای که تو کلاس داده میشه و سرفصل‌های کلیه و قاعدتا کسایی که توی کلاس فعال بودن و فعالیت کاملی داشتن نمره امتحانشون هم کامل میگیرن و من تو ذهنم هست، یعنی زیاد اهمیت نمیدم چی کار کردن و بیشتر اون امتحان برای کسایی که کلا نبودن و این که حداقل بتونن یه نمره بگیرن که دست رو نیفتن. این از این روال. و اینکه حتی کسایی هم که پروژهشون رو خیلی خوب انجام داده باشن و پروژه خیلی کامل و ایدئالی باشه ممکنه نمره پروژه امتحانشون ترکیب بشه، یعنی به جای 9 نمره بشه 12 نمره 12 نمره بگیر. یعنی امتحان هم روی فعالیت کلاسی تاثیر گذاره و هم روی پروژه، با توجه اینکه دانشجو رو کدوم سمت قوی تر. اگر برای من نمره امتحان مهم نیست. اگر به این روال عادت ندارید و دوست دارید نمره امتحان زیاد باشه و اینا بهم بگید. پروژه هم من توضیح میدم بعد امتحان. چون به هر حال سیستمتون جوریه که خب بیشتر با امتحان عادت دارید و دوست دارید امتحان بدید. من اصلا موافق امتحان پایان ترمینال نیستم، چون به نظرم چیز واقعا بیخودی که بیان یه جزوه بخونید برید در امتحان بخواید امتحان بدید. خب اگه کسی مشکل داره بگه، یعنی بگه من یه فکری به حالش میکنم اگه احساس میکنه که باید حتما نمره امتحان باشه و اینا. اما به نظر من زیاد جذاب نیست و تو این درس به خصوص خوبیش اینه که بیایید در مورد مباحث مختلف یه تغییر رو بکنید تا برای یه چیز یاد بگیرید خودتون خیلی بهتر. خب برید سراغ پروژه. من فکر کنم از امتحانم باید سوالی نداره. نگاه کنیم پروژه درس 3 بخش داره. یه بخش مربوط به برنامه نویسیه، یه بخش مربوط میتونید اونایی که تخصصشون شبکه از شبکه کار کنن و مورد آخرم بحث مقاله علمی. شما میتونید یکی از این 3 تا حوزه رو انتخاب کنید کار کنید. حالا به ترتیب توضیح میدم. اولیش در نظر بگیم برنامه نویسی. مثلا شما میتونید برنامه نویسی تحت حوزه وب کار کنید، تحت حوزه موبایل اپلیکیشن کار کنید چه اندروید iOS و یا تحت حوزه دسکتاپ کار کنید. حالا دیگه با توجه به تخصص دارین که PHP کار میکنید، که نود جی اس، که فلاتر، که جاوا، که سی شارپ، پایتون و این تا زبان دیگه میتونید کار کنید توی این حوزه. حالا هر چقدر پروژه‌تون بهتر باشه، سنگین‌تر باشه، کاملتر باشه، نمره کاملتر میگیرید. و توی پروژه برنامه نویسی با یک ارائه هم بدید حداقل آخر، یعنی ویدیو ضبط میکنید برام میفرستید. ارائه دیگه داخل کلاس نداریم چون اصلا وقت چنین کاری هم نمیشه. حداقل یک ارائه نیم ساعته که مثلا توضیح بدید چیکار کردید و اهداف کلی پروژه‌تون رو بگین و قالب پروژه‌تون رو نشون بدین و قسمت از کداتون رو توضیح بدین. حالا برای بعضی نیم ساعت کمه، نمیتونن توضیح خوب بدن. میتونن تا 1 ساعت 2 ساعت هم میتونید ویدیو ضبط کنید بفرستید. دیگه با توجه اینکه
خودتون چطوری از پس کار برمیایین برای توضیح دادن پروژهتون. این در مورد پروژه و ارائه پروژه. یعنی شما پروژه‌ای که انتخاب می‌کنید باید سورس پروژهتون رو بفرستید اگه برنامه‌نویسی باشه و ارائه بابتش بدید. فعلا تاریخ تحویل پروژه هم تا 15 خرداد، یعنی موضوعتون رو انتخاب کردین تا 15 خرداد وقت روش کار کنید. تا اینکه من ببینم امتحان پایین ترمتون کی میشه و تا کی میشه نمرات ثبت کرد 100% تمدید میکنم. مثلا ترم قبل من تا آخر دی ماه تمدید کردم چون تا هفته بهمن وقت بود نمره داد. حالا این ترم هم 100% چنین روالی هست، اما فعلا 15 خرداد در نظر گرفته. خب این در مورد روال برنامه نویسیش. بعد شبکه، حالا اونایی که تخصصشون شبکه است مشکلی نداره، میتونم تو حوزه شبکه کار کنن. مثلا حالا کارهایی که میتونه انجام بدید، یه سناریوی کلی، یه سناریوی جامع تعریف کنید، حالا با نرم افزارهایی که بلدید مثل سیسکو پکت تریسر، GNS3، NS2 و انتا نرم افزار دیگه برید روش کار کنید. و روال کار به همون ترتیب. حالا میتونید یه داکیومنت آماده کنید درباره کاری که کردید، سورس پروژه‌تون رو بفرستید و یه ویدیو ضبط کنید توضیح بدید. این از بحث شبکه. و مورد آخر کسایی که اصلا کار عملی نمیتونن انجام بدن، میتونن مقاله انجام بدن. مقاله مقاله باید یه مقاله علمی باشه و توی قالب یه مقاله علمی باید بتونین کارتون رو انجام بدید. حالا حدوداً 15 الی 20 صفحه و چند تا مورد رو حتما رعایت کنید. توی قالب مقاله علمی باشه، یعنی چکیده، مقدمه، مرور ادبیات تحقیق، پیشینه تحقیق، روش پیشنهادی تا نتیجه گیری اینا داشته باشه. دومی که به هیچ وجه کپی پست نباشه، یعنی اصلا کپی نکنید. من کپی پست ببینم تو پروژه هاتون که 100% مثلا میافتید درس. اصلا کپی پست نباشه، یعنی مطالب از دیدگاه خودتون باید بنویسید و بتونید رفرنس انگلیسی بخونید بابت مقاله و اینا و این ساختار رو رعایت کنید. حالا من نمونه اگه ببینم که کار تحقیقی زیاد باشه، من حتی نمونه مقاله هم میذارم. حالا ترم قبل که فیدبک گرفتم بچه‌ها بیشتر کار عملی انجام داد. حالا ببینم تو کلاس شما چطوری. بعد در مورد ویدیویی هم که باید بابت مقاله ضبط کنید، اینطوری که ویدیو، حالا میتونه ویدیو باشه یا فایل صوتی، چون قراره فایل ورد و پی دی اف تحویل بدید، یه فایل صوتی منتسب به ارائه. یعنی معمولا ارائه مقاله 20 الی 25 دقیقه است. با توجه به اون میتونید یه فایل صوتی یا ویدیویی ضبط کنید و بفرستید. این مربوط میشه به ارائه مقاله که فرق کرد. ارائه مقاله با ارائه اون بحث‌های عملی فرق می‌کنه. حداقل نیم ساعت شروع میشه میره تا بالا، اما ارائه مقاله 20 تا 25 دقیقه است. و همین. و روی موضوعات علمی هم میتونید کار کنید در ارتباط با مقاله. خب گفتید که تو حالا من گفتم دیگه برنامه‌نویسی میتونید هم سمت وب کار کنید، هم اپلیکیشن، هم دسکتاپ. یعنی اصلا هر سمت هر حوزه‌ای میتونید کار کنید، مشکلی نداره. و یه نکته دیگه هم در مورد پروژه یادم رفت بگم، این که تا 15 اسفند وقت داده بودم، یعنی جمعه هفته بعد، که موضوع پروژهتون رو انتخاب کنید. روال کنید اینطوری که شما موضوعتون رو انتخاب میکنید، توی تلگرام بهم میگید، آیدی تلگرام هم هست اون بالا. اگر مورد تایید بنده بود میگم که به یکی از دانشجوها به اسم آقای میرسوان، دانشجوی خودم هستن، دانشجوی لیسانس هم پیام بدید که موضوع پروژه رو برای شما ثبت کنه. همین، این روال کار باید رعایت شه. تا 15 اسفند هم وقت موضوع پروژهتون رو مشخص کنید. و اینکه یه مدل دیگه کارم میتونید انجام بدین، یادم رفت بگم. الان کسایی که تو حوزه تحلیل داده و آماری هم تخصص دارن میتونن کار انجام بدن. مثلا اگه کسی تخصصش سمت ماشین لرنینگ و ایناست، میتونه کار انجام بده. مثلا تحلیل دیتا سیت، بحث‌های آماری، یعنی داکیومنت آماده میکنه در نهایت و چه کارایی کرده و این داستانا هم میتونه کار کنه. مثلا کسی که سمت داده کاوی تخصص داره، چون اینو یعنی من اول نذاشته بودم چون ترم قبل
فکر کنم خیلی از بچه‌ها تو این حوزه تخصص داشتن دیگه، من این موضوع رو باز گذاشتم. حالا گفتم کسی توی حوزه داده کاوی و ماشین لرنینگ و مثلا کار با دیتا ست اینا هم تخصص داره و تحلیل آماری میتونه کار کنه. این کلا روال کلی پروژه ها بود. حالا اگر سوالی دارید بپرسید و اگه نکته گنگ است. اما اگه میگم مشکل هم دارید تو انتخاب موضوع پروژه‌تون، بهم پیام بدید تو تلگرام، مشکل نداره، من به هر حال بهتون میگم در نهایت چیکار کنید. اما کسی که هر حوزه تخصص داشته باشه راحت میتونه کارش انجام بده. در نهایت دیگه اگه نتونست باید بیاد یه کار تحقیقی انجام بده. اما من به نظرم کار عملی از کار تحقیقی به مراتب آسان تره. دیگه اگه کسی کلا کاری نتونست انجام بده دیگه توی تلگرام من پیام میده که من یه فکری با حالش کنم، یه پروژه چیز خودم براش تعیین کنم که حداقل بتونه از پس اون پروژه بر بیاد و یه جوری اون درس رو بگذرونم. اما میدونم که همتون یه تخصصی چیزی دارید و مشکلم برنمیخوره. برای انتخاب موضوع پروژه دستتون بازه و هر کی با توجه به تخصصش میتونه کار کنه. و اینکه اینم بگم میتونید حتی گروه 2 نفر هم کار کنید اگه بعضیا دوست دارن. یه مثال مثلا که شاید من مثال طراحی سایت میزنم، شاید کسی سمت فرانت تخصص داشته باشه توی قالب سایت و یکی هم سمت بک اند و میتونن خب با هم دوتایی جوین شن و کارشون رو انجام بدن و پروژه کاملی رو تحویل بدن. البته انتظار میره به تنهایی این کار انجام بدن، مشکلی نداره، 2 نفره هم میشه. برای کسایی که میخوان میتونن 2 نفره هم این کار را انجام بدن. خب این از این. اگه بچه سوالی دارین بپرسین، اگه نکته‌ای هست، نکته نامفهومی گنگی بپرسین که براتون رفع ابهام بشه که نمونی برای جلسات بعدی. و این تاریخ هم بچه‌ها بهتون میگم من رو تاریخ‌ها حساسه. مثلا گفتم تا 15 اسفند وقت دارین موضوع پروژه‌تون رو انتخاب کنین، حتما تا اون تاریخ امتحان کنین. بعد از اون برام دیگه مورد قبول نیست و نمره‌شو به راحتی از دست میدید. حتما این کار رو تا تاریخ 15 اسفند انجام بدید. خب بچه صدامو دارین؟ سوالی دیگه ندارین؟ همه چی اوکی واضح است؟ اوکی. پس یه با روال درس هم آشنا شدین. اگه کسی نظری داره بگه، یه پیشنهادی، انتقادی اگه احساس میکنه براش روال درس سخته بگه، من بررسی میکنم، مشکلی نداره. اگه مشکلی نداریم که خب دیگه خب بسیار عالی و انشالله که ترم براتون خوب باشه. اوکیه. خب خیلی عالی. پس جلسه بعد موضوع درس و موضوع ارائه هاتون در مورد اینترنت اشیاء، مثلا کلا مفهوم اینترنت اشیاء و اینکه اینترنت اشیاء به چه دردی میخوره و اینا. و بعد کم کم ریز میشیم 100%. مثلا 2 هفته بعد میره رو امنیت اینترنت اشیاء، بعد میریم توی بحث کاربرد اینترنت اشیاء تو صنعت‌های مختلف. حالا که هر جلسه خورده بحث ریزتر میشه تا اینکه مثلا بعد میریم رو موضوع هوش مصنوعی. بله پروژه رو 2 نفرم میشه کار کنید، مشکلی نداره.
حتما نیاز نیست تک نفر باشه. فقط میگم توی تلگرام با من هماهنگ کنید دیگه. بهتون اوکی دادم، بعد آیدی آقای میرسوانی میدم که بهشون پیام بدید که ثبت کنه موضوع پروژه‌تون رو، چون برای تعدادی خورده زیاده بنده از دستم در میره بعد آخر. مشکلی نداره اینکه تکراری بشه مشکلی نداره، اینکه یک ارائه مناسب بدید خوبه. 100% تکراری اونقدرها زیاد نمیشه، اما خب هفته‌های مختلف هست. ممکنه من بعد سعی میکنم حالا بذاریم هفته بعد بگذره، معمولا ارائه هر دو جلسه رو میگم بهتون، و اینکه شاید یکی مثلا موضوع جلسه بعد براش سخت باشه، موضوع جلسه بعدتر رو بخواد ارائه بده. اینم براتون باز میذارم که حداقل از این حال تکراری هم بعضی موقع در بیاد. اما فکر نکنم حالا به اون مرحله تکراری بودن برسه، چون به هر حال میرین تحقیق میکنین، هر کسی ایده های خودشو داره جمع آوری میکنه و اون مشکل بر نمیخوره که الان بخواد تکراری بشه اونقدر. و یه نکته ای هم که جلسه آخر، حالا آخر یکی آخر، ما یه جلسه کاملا آزاد میذاریم و اینکه موضوع آزاد، یعنی هر کسی توی حوزه خودش اگه تخصص داره بیاد ارائه بده و اصلا ربطی به این موضوع هم ربطی به امتحان و درس و اینا هم نداره. شاید یکی واقعا اصلا براش سخته روی موضوع کار کنه، من یه جلسه هم فاکتور میگیرم آزاد که اگه کسی دوست داشت بیاد ارائه بده، یک نمره حتی کوچک هم بابت اون ارائهش بگیره. حالا میره تا پایان ترم برای این است. خب بچه اگه سوالی داریم بپرسین، اگر سوالی نیست که میتونیم جلسه امروز رو تموم کنیم. تا انشالله هفته بعد آماده و با آمادگی کامل بیایم برای بحث ارائه. و ساعت کلاس هم گفتیم ساعت 9 دیگه، مشکلی که نداریم. و امیدوارم بازم من باید ببینم تا پایان حذف اضافه البته چند نفر این درس رو برمی‌دارن. بچه‌ها اگه دیدم تعداد زیاده که بهتون همتون بلا استثنا عضو کانال گروه شید. اگه دیدم تعداد زیاده که مثلا هفته بعدم ساعت 8 شروع کنیم، چون که خب اون بچه‌ام نمیدونم با که آنلاین شن، این مشکلم دارن چون جلسه اولشون میشه، چون 100% درس و بردار مثل شما به سمیات دسترسی ندارن و به مشکل برمیخورن. از ساعت 8 میان میبینن کسی نیست و اینا. حالا من سعی میکنم توی کانال دانشگاه، تلگرام دانشگاه بگم یه اطلاع رسانی بابت این درس بکنن، یعنی هم آدرس کانال بدن هم آدرس گروه که مشکل حل شه. اما اگر دیدم تعداد خیلی زیادتر شد توی گروه مثلا میگن بازم ساعت 8 آنلاین شید، پس فعلا به اون ساعت 9 فکر نکن، اما کلاس ساعت 9 اگه نیاز شد 8 هم برگزار میشه. پس لطفا همه عضو هم کانال تلگرام من بشید هم گروه درستون که من دقیقا اطلاع رسانی میکنم، میگم کلاس کی شروع میشه. اینم مد نظر داشته باشید. من دوباره آدرس دیگه دارید دیگه توی این نوته. خواهش میکنم. دیگه نکته خاصی نیست و اگر سوالی، کلاس هم تموم، حالا اگر سوالی هم ندارید که میتونید برید و کلاس هم ضبط میشه. من حضور غیاب داخل کلاس انجام نمیدم دیگه، چون کلاس ضبط شده میبینم چه کسایی آنلاین بودن دیگه. توی سر کلاس حالا اسامی هم نمیخونیم دیگه، همه چی مشخصه اینجا. و میگم حضور غیاب اصلی هم تایمیه که ارائه بدید سر کلاس. کسایی که میان و میرن زیاد بچه خوبی نداره.
همین، خسته نباشید، روز خوبی داشته باشید. انشالله تا هفته بعد توی من گروه میگم یا کلاس ساعت 8 صبح شروع میکنیم یا همین یا دیگه 9 صبح شروع میکنیم برای هفته بعد. خسته نباشید.